گاهی وقتا آدم نمیدونه دقیقاً چی شده. فقط میفهمه که اون روال همیشگی دیگه به درد نمیخوره. هیچ اتفاق خاصی نیفتاده، کسی هم چیزی نگفته، ولی تو حس میکنی چیزی سر جاش نیست. یه چیزی درونت بیقرار شده. نمیدونی چه، قابل توضیح نیست، ولی اونقدر زنده است که دیگه نمیشه نادیدش بگیری. همه چی مثل قبل پیش میره، اما خودت انگار رو یه کوره راه افتادی که نمیدونه به کجا میره. بدنت اینجاست ولی فکرت سرگردونه و معلوم نیست دنبال چی میگردی. بعضی روزا فقط از خواب پا میشی و یه جور خستگی باهاته، ولی تو میدونی که هیچ ربطی به کار و کمخوابی نداره. این بیقراری سمج که حتی نمیدونی اسمش چیه. اگه این حالت رو میشناسی، بدون که تنها نیستی. خیلیا دقیقاً همین رو حس میکنن و این یعنی یه چیزی داره تغییر میکنه که درون ما زندگی میکنن. این ویدیو برای همین لحظه است، وقتی که انگار هیچ چیز بیرونی جواب نمیده و یه حس درونی تو رو صدا میزنه که برای چند دقیقه با خودت تنها بمونی، فقط برای دیدن خودت، با سوالایی که توی ذهنت میچرخن، با احساساتی که جا موندن و با اون نوری که حس میکنه داره کم رنگ میشه اما هنوز خاموش نشده. توی این ویدیو میریم سراغ 4 پیامی که کیهان در این روزها با زبانی خیلی ظریف داره با ما نجوا میکنه. در این ویدیو 4 پیام مهم منتظر تو است. 1. چطور از نقشی که بهت تحمیل شده جدا بشی و به خودت برگردی. 2. چطور ارزش رو دوباره به خودت برگردونی بدون اینکه منتظر تایید یا تحسین کسی باشی. 3. چرا آسیب پذیر بودن ضعف نیست، بلکه نقطه شروع آزادیه. و 4. چطور از احساس گناه آزاد بشی و بفهمی که لازم نیست همه چیز رو درست کنی تا بتونی نفس بکشی. و در آخر هم ازت میخواد یک بارم شده خودت رو انتخاب کنی، با نگاهی تازه، با صداقتی عمیق. همین. دیدن خودت در وضعیتی که هستی، با همه سوالها، همه سردرگمی‌ها و شاید با یه امید کوچیک که هنوز میتونه یه جایی روشن بمونه. اگه حاضر باشی چند دقیقه فقط گوش کنی، شاید اون چیزی رو که مدت هاست لازم داری تو همین کلمات پیدا کنی. یه ایده، یه راه حل، یا فقط یه تلنگر، یه یادآوری ساده از چیزایی که همیشه درونت بودن ولی مدت هاست فراموششون کردی. وقتی ما خاموش میشه، انگار آسمون برای چند لحظه نفسشون نگه میداره و همه چیز آروم میشه. نه نوری هست و نه سایه‌ای، فقط یه حالت بینابین، یه جور توقف نرم و بی سر صدا. درست توی همین لحظه ها یه فرصت خاص به وجود میاد. فرصتی که توی روزهای شلوغ معمولاً پیداش نمی کنی. یه جور برگشتن به خود. مثل اینکه همه چیز عقب میره تا تو بتونی یه قدم جلو بیای. نه اینکه بخوای برگردی و چیزی رو درست کنی. فقط انگار با خودت یه قرار ملاقات داری و وقتشه دیگه با خودت روبرو بشی. اصلاً خودت رو یادت میاد، همونی که قبل از همه نقش ها، قبل از همه دغدغه ها، قبل از اینکه 1000 تا فکر توی سرت بریزه، آروم بود، روشن بود و زنده بود. این روزها یه جریانی اطراف تو فعاله، یه انرژی نامرئی که تو رو به یه مکس دعوت میکنه. میگه بیا یه لحظه اینجا وایسا، توی آینه دقیق شو، بذار یه بار خودتو ببینی و بشناسی، بدون صداهای اضافه،
بدون نقشه کشیدن‌های تمام نشدنی برای فردا. یه بار فقط با خودت باش. چی باعث میشه آروم‌تر بشی؟ چی تو رو سبک میکنه؟ چند وقته با خودت حرف نزدی؟ از کی به اون بخش از خودت گوش ندادی که فقط کمی سکوت میخواد؟ اون بخش کوچیکی که هنوز هم مهربونه، هنوز هم امیدواره، ولی دیگه داره خسته میشه. گاهی زندگی یه جور عجیبی با همون حرف میزنه، بی حرف و کلمه، با سکوت، با اتفاقاتی که متوقفمون میکنن، با احساسهایی که یه دفعه میریزن سرمون و اصلاً نمیدونیم از کجا اومدن. شاید جهان ازت چیزی نمیخواد. شاید فقط میخواد تو یه بار با خودت بشینی و دیگه نیاز نباشه برای چیزی بجنگی. چون همه چی از همین جا شروع میشه، از همین نشستن، همین دیدن، همین بودن. گاهی بدون هیچ دلیل مشخصی دلتنگی میاد سراغت. حس میکنی دلت واسه یک نفر، یه رابطه، یک حس قدیمی تنگه. شاید کسی توی زندگیت هست که مدت هاست خبری ازش نداری. اتفاقایی بینتون فاصله انداخته و حالا یه بخشی از وجودت داره یواشکی بهت میگه وقتشه بری سراغش. یه گفتگو، یه تماس، حتی فقط یه جمله. نه لزوماً این که دنبال آشتی با اون آدم باشی. شاید فقط برای اینکه خودت رو از یه حس سنگین رها کنی، حسی که مدت هاست داری باهاش زندگی میکنی ولی هیچ وقت بهش فرصت بیرون اومدن ندادی. اگه رابطه‌ای بین تو و کسی آسیب دیده، این روزا وقت خوبی برای ترمیمه. حتی اگه ندونی چی باید بگی، حتی اگه هیچ جواب روشنی نداشته باشی، فقط گفتن همون چیزی که تو دلت مونده میتونه شروع خوبی باشه. گاهی یه جمله ساده، حتی یه پیام کوتاه میتونه سالها فاصله رو کم کنه و گاهی فقط همین قدم اول مهمترین چیزیه که باید انجامش بدی. ولی اگه کسی نیست که بشه باهاش حرف زد، اگه تنهایی کامل در کنارته، باز هم چیزی تموم نشده. چون همیشه یک نفر هست که میشه بهش نزدیک شد. یکی که همیشه باهاته و اون خودت تویی. درون تو هنوز یه بخش زنده است، یه قسمت کوچیک و مهربون که منتظر توجهه، منتظر یه نگاه، یه نوازش، یه لحظه آرامش. اون کودک هنوز اونجاست، همونی که همیشه نادیده گرفته شده، همونی که فقط میخواست شنیده بشه و حالا فقط یک نفر هست که میتونه اون رو در آغوش بگیره و اون خودت تویی. شاید وقتشه یه نگاه به عقب کنی، به همه اون قضاوت‌هایی که نسبت به خودت داشتی بشین و خودتو ببینی، بدون نقد کردن، بدون انتقاد، بدون انتظارات عجیب و غریب. فقط خودتو بفهم. سالهاست به ما گفتن مراقبت از خود یعنی فقط چند تا کار ساده: استراحت، تغذیه سالم، کتابی که دوستش داری یا راه رفتن آروم توی فضای باز. و درسته همه اینا خوبن، ولی یه بخش بزرگتری اینجا گم شده. مراقبت واقعی یعنی بتونی بدون خجالت با خودت روبروشی، بشینی یه گوشه، دستاتو بذاری روی زانو و بگی اینم منم، با همین حال، همین افکار، همین خستگی. ممکنه بخوای گریه کنی، ممکنه اصلا حرفی نزنی یا فقط نفس بکشی، اونقدر آروم که انگار داری به خودت گوش میدی. و شاید فقط همین کافی باشه. یه جمله کوچیک که زیر لب بگی من هنوز اینجام، فقط برای خودم.
و این جمله شاید مهمترین کاری باشه که میتونی این روزا برای خودت انجام بدی. بعضی وقتا وقتی آسیب میبینیم، به جای اینکه فقط با اون درد کنار بیایم، سعی میکنیم خودمون رو تغییر بدیم. نه برای اینکه حالمون بهتر شه. نه. این کارو میکنیم تا به دیگران نشون بدیم اشتباه کردن. انگار باید خودمون رو ثابت کنیم. انگار ارزش ما وابسته است به اینکه دیگران ما رو بهتر، موفقتر یا قویتر ببینن. ولی این یه مسیر فرسایشیه. چون تا وقتی که هدف این باشه که به بقیه نشون بدی تو هم میتونی، خودتو گم میکنی و کم کم تبدیل میشی به نسخه ای از خودت که فقط برای تایید بیرون ساخته شده. اما یه جایی باید این سوال از خودت بپرسی: واقعا دارم واسه کی تلاش میکنم؟ واقعا این همه تغییر برای چیه؟ و اینجا به یه سوال مهم ازت میپرسم: حاضری راهی رو فقط به خاطر خودت انتخاب کنی؟ پس اگه آماده ای، راهی رو انتخاب کن که با قلبت هماهنگه، همونی که از درونت میجوشه، تصمیمی که فقط برای خودت گرفته شده، فقط خودت. شاید وقتش مسیر تازه‌ای رو شروع کنی، مسیر ساختن زندگی با شناخت خودت، شناخت خواسته هات، دردهایی که پشت سر گذاشتی و اون چیزی که واقعا خودت بهش نیاز داری. تغییری که از این نقطه شروع بشه بی سر و صداست، ولی موندگارتره، واقعی تره، چون از داخل میاد. خیلی از ما سالها با یه تصویر زندگی کردیم که دیگران ازمون ساختن. یکی یه روز به من گفت تو کافی نیستی و اون جمله رفت و نشست و موند تو ذهنم. بعدش هم شد یه دیوار، یه مرز و هزار محدودیت. از همونجا بود که کم کم خودمونو با نگاه بقیه اندازه گرفتیم. هر کاری کردیم با یه نگاه به بیرون بودیم، که ببینن، که راضی باشن، که بگن خوبه. اما الان دیگه وقتشه یه لحظه وایسی به اون دیوار نگاه کنی، برای اینکه بفهمی این دیوار چطور ساخته شد، که بدونی اون جمله باورت نبود، یه زخم بود که از بیرون اومد و تبدیل شد به قانون زندگیت. ولی حالا تو اون کسی نیستی که یه روز این حرفو باور کرده بود. تو تجربه کردی، رشد کردی، درد کشیدی، فهمیدی و حالا این حقو داری که یه بار دیگه خودتو انتخاب کنی، بدون قضاوت خودت، بدون ترس از حرف دیگران، فقط چون هنوز فرصت داری و میتونی راهتو انتخاب کنی. چقدر وقت هست که منتظر یک نفر که بیاد و نشونت بده دوست داشتنی هستی، منتظر توجه، تحسین یا حتی فقط یه جمله‌ای که بهت بگه تو کافی هستی، همینطور که هستی. ولی این انتظار تمومی نداره، چون اگه خودت رو نپذیری، هیچ میزان توجهی از بیرون قرار نیست آرومت کنه. هیچ عشقی از بیرون نمیتونه بهت ثابت کنه که ارزشمندی، اگه تو خودت این احساس رو درونت پیدا نکرده باشی. ارزش تو یه چیز ثابت نیست که با نظر بقیه بالا و پایین بشه. نه تحقیر کسی میتونه تو رو بی ارزش کنه و نه تحسین کسی میتونه تو رو ارزشمندتر نشون بده. همه اینا فقط نظرن، نه واقعیت تو. اما ما انسانا خیلی راحت این چیزا رو باور میکنی. اگه کسی که برامون مهمه بی توجهی کنه یا با سردی رفتار کنه، ذهنمون فوراً یه داستان میسازه. حتما من یه مشکلی دارم. و این داستانا کم کم میشن تصویر ما از خودمون. همین تصویرهای نادرست باعث میشن منتظر تایید بمونیم و ارزش خودمون رو وابسته به محبت بقیه ببینیم. ولی اگه تو خودتو نبینی، هیچ کس نمیتونه زیبایی تو بهت نشون بده. تو نیازی به مقایسه نداری. نیازی به اجازه یا مجوز از کسی نداری. نه عشقی فرزند، نه توجهی شریک،
نه تحسین پدر و مادر. هیچ کدوم جای اون احساسی رو نمیگیرن که وقتی با خودت صادق میشی درونت شکل میگیره. وقتی خودتو از مخفی شدن بیرون میکشی، همونجا زندگی شروع میشه. جهان فقط منتظره که تو دیده شی، اما اول از همه باید خودت رو ببینی. تقریبا هممون یه جایی یاد گرفتیم که باید قوی باشیم. یاد گرفتیم نقاب بزنیم. نقاب کسی که همیشه خوبه، همیشه کنترل داره، همیشه میتونه از پس خودش بر بیاد. ولی زیر اون نقاب یه آدم دیگه زندگی میکنه. کسی که خسته است، کسی که فقط یه ذره مهربونی میخواد. کسی که دلش میخواد یکی بیاد بگه میدونم برات آسون نبوده، اما هنوز هم همون آدم ارزشمندی و این جمله رو بیشتر از هر کسی تو باید به خودت بگی. نه چون شکست خوردی یا اینکه حس ضعف میکنی، برای اینکه انسان بودن همینقدر واقعی و خامه. اون چیزی که ما به اسم قدرت میشناسیم گاهی فقط یه دیوار دفاعی، دیوار بی‌حسی، دیوار فاصله، و پشت این دیوار همیشه یه صدای آروم هست که میخواد دیده بشه، شنیده بشه، فقط یک بار پذیرفته بشه. رشد تو از جنگیدن نمیاد، از فرار هم نمیاد، از ایستادن کنار خودت میاد. و این از همون لحظه‌ای هست که بگی این منم، همینطور که هستم، با این شک، با این تردید، با این دلتنگی ها و خستگی. آسیب پذیری یه نقطه ضعف نیست. در واقع این تنها راهیه که میتونه تو رو به خودت نزدیکتر کنه. وقتی دیگه لازم نیست برای پذیرفته شدن نقش بازی کنی، اون وقت تازه خودت رو پیدا میکنی. تازه نگاهت روشن‌تر میشه، نفست سبکتر و حتی بدون اینکه بخوای رفتارت تغییر میکنه. چون مهربونی با خود کم کم تو رو تبدیل میکنه به کسی که همیشه دنبالش بودی. گاهی فکر میکنی اگه کسی ناراحته حتما یه کاری از دست تو براش برمی اومده، یا اگه چیزی خراب شده حتما تو اشتباهی کردی یا کاری که باید رو نکردی. ولی این یه باور قدیمیه، یه فکری که بی صدا درونت شکل گرفته و هر بار دنیا رو میذاره روی شونه هات. واقعیت اینه که تو قرار نیست همه چیز رو درست کنی. تو مسئول همه آدم ها نیستی. تو نمیتونی همه رو نجات بدی و این نشونه بی‌تفاوتی نیست، این نشونه رشد توه. وقتی یاد میگیری فرق بین همدلی و فداکاری رو بفهمی، وقتی میفهمی کمک کردن همیشه به معنی موندن نیست، اون وقته که آرامش برمیگرده. رها شدن از گناه یعنی بپذیری که بعضی مسیرها به انتخاب تو نبوده، که بعضی دردها لازم نیست مال تو بشن، که بعضی آدمها خودشون باید راهشون رو پیدا کنن. مهربونی اونجاست که تو بدون توقع کاری رو که میتونی انجام بدی و بعد با قلبی سبک عقب بایستی. این یعنی به خودت هم به اندازه بقیه احترام بذاری. ما اغلب فکر میکنیم باید اول شایستگیامون رو ثابت کنیم تا مورد پذیرش واقع بشیم، که باید به اندازه کافی موفق، آرام، مفید یا قوی باشیم تا اجازه داشته باشیم خودمون باشیم. اما حقیقت اینه، جهان از ما نمیخواد که کامل باشیم یا حتی همیشه درست عمل کنیم. اون چه جهان بهش پاسخ میده صداقت ماست. صداقت با خود، با اون کسی که هستیم توی همه ضعف‌ها و قوت‌ها، همه افت و خیزها. جهان زمانی با ما هم صدا میشه که ما دیگه سعی نکنیم تصویرهای بیرونی رو تغییر بدیم و به جای اون از داخل خودمون شروع کنیم. همه ی چیزی که دنبالش بودیم همیشه همینجا بوده، تو خودت، تو پذیرشی که بالاخره تصمیم میگیری به خودت بدی، تو لحظه‌ای که میگی باشه، با همه چی کنار میام، همین که هستم کافیه.
و اگه یه روزی حس کردی هیچ کس نمیفهمد یا کسی نیست که ببینه چی توی دلت میگذره، یادت نره هنوز کسی هست که میتونه با تو بمونه و اون تو هستی وقتی بدون قضاوت کنار خودت می ایستی. و شاید این دقیقاً همون جاییه که عشق واقعی شروع میشه.